جهنم یه صاحب داره به نام مالک. پیغمبر فرمود، تفسیر برهان مرحوم سید هاشم بهرانی فرمود، رفتم معراج تمام ملائکه می آمدن به من لبخند می زدن، تبریک می گفتن، خوش آمد می گفتن. غیر از یه ملک دیدم این سگرمه هاشو کرده تو هم یه سلام می کرد به ما، سلام علیکم. همینطور فرمودم به جبرائیل که این کیه اینطوری سلام داد؟ آقا دلتون از این نگیره، این مالک از صاحب دوزخ. اینو خدا اصلا خندیدن بهش یاد نداده. بعد یه جمله‌ای عرضه داشت، گو آقا جدی ترین ملک در کارش همین مالک است. شما خیال میکنید کسی که میخوان صاحب دوزخ بکنن رحم تو دلش اصلا؟ قرآن میگه هر سری میاد بیان بیرون، اینا دوباره اینا رو میکنه تو جهنم. یه اینقدر رحم تو دلش باشه کار خرابه. رحم تو دلش نیست. حالا یه مژده هم بهت بدم، از مالک ترسیدی؟ امیرالمومنین فرمود فردای قیامت چشم مالک به لب و دهان منه، چشمش فقط با من کار داره. قسیم النار و الجنه.